در دامن کوهستان بی گنج و گوهر، در بچگی عمری خویش بردیم به سر. یک شال از میدمان، یک عاقل گاو، یک یابوی پیر بود به تای باز دو خر. دو گاوی جوانه زیر یک یاغ و سپار، شدگاری زمین کرده زی سر وقتی سحر. این منظره را هیچ نبود شهر و بیان، گاو جوشی و دخکشی مادر به نظر. سه درزه زی هیزم و چهار درزه علف، بار کرده بخر همیشه با امری پدر. حولی پر از درخت توتی پدری، از جنت جاویدانه میداد خبر. با پای برهنه و به هر کهنه لباس، ما روزی دراز خورده چیلان و کبر. ما گشته به هر طرف پی کبک دری، با قلک و با حلقه به هر کوه و کمر. دوران نبرد زیادشان روز که بود، در خانه شان نوبت پیوازی گذر.